سلام، خوبین؟ خوش اومدین به ویدیوی من. اسم من ریحانه است و این یوتیوب چنلم یکی دو ماهی است که شروع کردم. امروز میخواستم یه ذره راجع به تجربه‌ام توی درس خوندن توی آمریکا حرف بزنم و یه مقایسه کوچیکی داشته باشم بین مثلا دانشگاه‌های اینجا با دانشگاه‌های ایران. من سال 2013 اومدم، اگه ویدیوهای قبلیمو دیده باشین، و لیسانس و فوقم از ایران گرفته بودم و برای PhD اومدم اینجا. کلاً حالا تو اولش بگم مقایسه مثلا برای فوق لیسانس مستر با PhD اومدن اینجا، اینه که PhD خیلی تعداد کورس ورک های درس هایی که باید بگذرونی کمه. یعنی تعداد انقدر کمه که شاید تو بین 1 سال تا 1.5 سال همه درس ها رو تموم کنی. اگه ترمی مثلا 2 تا درس بگیری، فکر کنم 6 تا درس بگیری کافی باشه. حتی ممکنه مثلا اگه موضوع PhD آدم یه موضوع خاصی باشه که یه سری پیش نیازها داشته باشه، استاد مثلا چیز کنه که بگیری مثلا درس‌های اضافه بر اون، ولی فکر کنم اون چیزایی که لازمه بگیری 5-6 تا درس بیشتر نیست. و دیگه آره دیگه، یعنی فرقش اینه مثلا، ولی مثلا برای مستر حالا معمولا بین 1 سال تا 1.5 سال مسلما تعداد درس‌های بیشتری میگذرونی. حالا تو مقایسه خود ماهیت درس‌ها و مدل درس دادن و چجوری اینا کورس ورکاشون رو تنظیم میکنن در مقایسه با ایران بخوام بگم، یکی از مهمترین تفاوت‌هاشون فکر میکنم که چیز باشه، اینجا خیلی روی کار گروهی و پرزنتیشن برای این دوتا خیلی ارزش قائلن، برخلاف ایران که بیشتر روی مثلا تئوری درسا و اینکه مثلا یه استاد میاد و تئوری رو میگه، بعد حالا یه 4 تا تمرین هم میده حل میکنی، یا مثلا یه مید ترم و یه پایان ترم میگیره. درسای اینا بیشتر این مدلیه که حالا نه همه درسا ولی کلیت درسایی که ارائه میدن دوست دارن که مثلا یه چند تا دانشجو با هم گروه شن، بعد مثلا یه موضوع پروژه یا یه مثلا که کار گروهی با هم انجام بدن، بعد ارائه بدن. خیلی از درساشون رو دوست دارن اینجوری چیز کنن، مخصوصا برای لیسانس و فوق لیسانس. دیدم خیلی از دانشگاهاشون این مدلی رفتار میکنن و اصولاً هم علاقه دارن که این نمرات رو تقسیم کنن، که یعنی مثلا تو پایان ترمت همه نمرت نباشه، یعنی تو شرکت تو کلاس، تمرینایی که خورد توی طول ترم دادی، کار گروهی و امتحان پایان ترم و مید ترم، همه اینا خودشون حالا یه سری کویز بین ترم هم میگیرن، همه اینا با هم مثلا برای نمرت لحاظ میشه. درچه هیچ قسمتیش نیست که مثلا یهو باعث افتادن یا نیافتادنت بشه، یعنی تو باید همه کارا رو انجام بدی و اینجوری مثلا چیز میکنن. اصولا توی مقایسه سختش اینا بگم، حالا دارم حالا تو رشته خودم میگم برای عمران، من چیز خیلی سختی ندیدم تو چیزاشون. معمولا حالا استادام حالا بستگی به دانشگاه داره، خودشون اکثرا اینترنشنالن و اینا، چیزی نیست که مثلا نشه چیز کرد، یعنی مثلا سختیش یه حدی باشه که خیلی فراتر از حالا اون شکل درس ها. یه قسمت تئوریش معمولا اونقدر سخت نیست. همیشه ولی پیشنهاد میدم عین ایران که مثلا آدم مثلا اطلاعات مثلا درس و اینکه استاد چجوریه و چجوری نمره میده و چجوری امتحان میگیره و اینا از همکلاسی‌ها یا کسایی که توی دانشگاه هستن که ممکنه اون کورس رو گذرنده باشن بپرسین، چون معمولا مفیده آدم یه ایده‌ای داشته باشه که چجوری چیز کنه. این از چیز درساشونه. بعد دیگه چی؟ خود محیط دانشگاه رو که اگه بخوام بگم، اینجا حالا نمیدونم به خاطر اینه که مثلا خب دانشگاه همه پولی هن و رقمای بالا میگیرن،
میدونم مثلا سالی شاید مثلا 25,000 تا بگیرن مثلا برای یک graduate level بخوام بگم. و چون این رقم ها بالاست و دانشگاه ها در واقع یه بیزنسی هن که دانشجوها در واقع کاستومرها یا چیزاشن، چی میگن، مشتریاشن، در چه مدلی که با دانشجو برخورد میکنن خیلی با احترام و ایناست. حالا استادا نه الزاماً استادا همه جوره دارن اینه مثلا ایران، ولی خود دانشگاه خیلی به دانشجو اهمیت میده و اینشون رو یه ذره فرقش رو فکر میکنم هر کی بیاد احتمالاً حس کنه. یا مثلا با همه دیوونه بازیایی که گاهی وقتا سر چیزای ایمیگریشن و اینا آدم توی چیزای پالیسی و ایناشون میبینه، خود دانشگاه خیلی حمایت میکنن، وکیل دارن، اگه مثلا جایی کسی گیر کنه و اینا میتونه باشون مشورت کنه و اینا. و کلا هم مثلا وقتی شرایط خاص پیش میاد، مثلا یادم وقتی زمان ما یادم باره کی بود ما اینجا بودیم، سال 2013 اومدیم، 1-2 سال بعد یهو دلار خیلی عجب غریب جابجا شد. یادم یه سری از دانشجوها که فاند نداشتن و باید مثلا از جیب میدادن، یهو خیلی هزینه ها تغییر کرده بود، تونسته بودن از دانشگاه یه سری ویورا و اینا بگیرن. یعنی خیلی مثلا آدمایی هستن که راه میان و مثلا اگه پول نداری، اگه چیز نداری، حالا میتونی برای یه سری جایزه ها اپلای کنی که مثلا یه سری پولا گیرت بیاد، یا میتونی مثلا بگردی تو دانشگاه، حالا کار الزاماً مربوط به رشته نباشه ولی یه کار اداری چیزی پیدا کنی که مثلا بتونه کمک کنه آدم مخارجش رو بده و اینا دیگه. آره یکی اینه. یه فرق دیگه هم که داره، حالا این مسلماً چون کشور ما یه ذره بسته تره اینجا، خب مثلا از همه جای دنیا میان کشور ما، بیشتر حالا خودمونی ولی یه ذره از کشورهای خارجی یا اطراف مثلا میان توی دانشگاه ما درس میخونن. اینجا خب از همه جا هستن، یعنی واقعا نژادی پیدا نمی‌کنی که نباشه. این همه جانبه بودنش ولی یه خوبیایی داره، این که آدم با همه نوع فرهنگی آشنا میشه، همه جور آدم هست، از همه واقعا طبقه مالی هم هست. یعنی مثلا یه جوری سامپل سایز خوبی از کل دنیا نداشته، حتی نمیخوام بگم جامعه، کل دنیا. و اینش خیلی جالبه، خیلی ذهن آدم رو باز میکنه. یه ذره از این حالت مثلا نمیدونم، احساس میکنم که مثلا آدم یه جورایی ذهنیتش باز میشه، با همه فرهنگا و چیزا آشنا میشه و همون جور هم باید یه ذره مراقب باشی که چی میگی و چی کار میکنی، که مسلماً با احتیاط کنی. هر کی یه فرهنگ متفاوتی داره، ممکنه یه کاری که مثلا آدم فکر کنه برای فرهنگ ما معمولیه و روتینه مثلا توهین باشه توی فرهنگ دیگه ای، یا اونا ممکنه یه کاری کنن که مثلا تو فرهنگ خودشون توهین نباشه ولی مثلا آدم بخواد برداشت اشتباه بکنه و اینا کلا. ولی به نظر من تمرین خوبیه که آدم با همه جامعه های مختلف آشنا بشه و اینا، خیلی باعث میشه آدم ذهنش رشد پیدا کنه. آره اینم یکی دیگه از تفاوتاشه. دیگه چی؟ حالا اصولا مهاجرت کردنم خب بهش اضافه میشه دیگه. حالا تو ایران حتی اگه مثلا شما دانشگاهی برین که توی شهری که توش بزرگ شدینم نباشه، توی یه شهر دیگه رفته باشین که یه سری غربت ها داره، خب اینجا مسلماً وارد یک کشور دیگه ای هم شدین. یعنی حالا نه تنها باید به محیط جدید و آدمای جدید عادت کنین، باید به زبون جدید، حالا هر چقدر انگلیسی بلد باشین و اینا، ولی بالاخره زبون مادریتون نیست، محیط یه ذره ناآشناتره، چون آدما نه تنها از کشور شما نیستن بلکه از همه جای دنیا و این چیزاش خب بالاخره یه ذره عادت کردن میخواد و اینا. بعد حالا یه ذره راجع به خود PhD بگم. مستر مخصوصا اگه ریسرچ بیس نباشه، یعنی فقط درس باید بگذرونین، کورس ورک داشته باشه، اون دیگه روتینه دیگه. واقعا درس پاس کردن اگه بلد باشین نباید مشکلی داشته باشین، 1 سال 2 سال درس ها رو پاس میکنین و بعد مدرکتون رو میگیرین. PhD خب یه مقدار متفاوت تره چون بخش ریسرچ هم بهش اضافه میشه
و اگه مثلا چه میدونم شما فاندتون از طریق TA باشه، تیچرز اسیستنت باشین و اینا، حل تمرین، مسلما یه سری مسئولیت هایی هم خواهین داشت، چون که مثلا TA ها خب اصولا وقتی بهتون TA میدن یه سری انتظارات دارن ازتون دیگه، این که مثلا امتحانای بچه‌ها رو صحیح کنین. هر استادی البته بگم یه جوره، بعضی استادا خیلی حساسن و یه سری کارا رو خودشون میکنن، فقط مثلا ممکنه بذارنتون مثلا اگه بخوان امتحان بگیرن یا کویز و اینا بگیرن شما رو بذارن که مثلا تو کلاس مثلا ازشون امتحان بگیرین و برگاهشون رو جمع کنین. بعضی استادا نگاهی وقتا حتی میفرستن سر کلاس درس هم بدی به جاشون. در نتیجه یه ذره میگم خیلی به استاد بستگی داره، ولی بالاخره یه مسئولیتیه. یعنی مثلا گاهی وقتا انتظار دارن که مثلا 1 ساعت تو هفته قشنگ وقت بذاری مثلا برای دانشجوها که بیان ازت سوال بپرسن راجع به اون درس، که مسلما باید آشنایی به اون درس داشته باشین. اگه احساس میکنین کامل ندارین میتونین از استاده بخواین که مثلا سر اون کلاسا بشینین که در حالی که داره درس میده مثلا شما هم چیز کنین، که نمیدونم همه استادا با این اوکی باشن یا نه. یعنی مطمئن باشین اون حل تمرینی که میپذیرین شما هم یه ایده ای از اون درس دارین و مثلا حالا اگه قبلا گذروندین مثلا دوره کنین یا یه ایده داشته باشین که بتونین کمک کنین به چیز. چون گاهی وقتا این درس ها مثلا ممکنه مال لیسانس باشه، گاهی وقتا هم گریجویت لوله، یعنی برای همین بالای لیسانس و ممکنه یه سری سختی‌های خاص خودشو داشته باشه. حالا بجز اینا ریسرچتون هم هست و اصولا گفتم حالا فاند اینجا کلن 20 ساعت تو هفته است، ولی وقتی شما دارین رو پی اچ دی تون کار میکنین مثلا اینجوری نیست که مثلا بگی من 20 ساعت فقط باید وقت بذارم چون که مثلا آره‌ام برای 20 ساعته. شما وظیفتون اینه که اون ریسرچتون رو تموم کنین دیگه. یعنی در واقع یه جورایی فول تایمه. یعنی مثلا حالا بسته به استاد، من استاد خودم دوست داشت که بیام توی آفیس بشینم مثلا 9 to 5، یعنی مثلا 8 تا مثلا 5 بعد از ظهر اینا بشینم اونجا و مثلا باشم. یه جوری مثل تایم زدن بود، ولی حالا همه اونجوری نیستن، ولی کلا یعنی مثلا اینو داره. و حالا اصولا هم حالا وقتی درس میخونین و اینا میبینین که حتی تایمایی که توی دانشگاه هم نیستین همه ذهنتون درگیره و اینا، و این یه ترانزیشن خوبی که مثلا کار داره اینه که حالا مثلا ساعت کاری که تموم شد اینجوری ذهنتون میتونین سویچ آف کنین و بعد به زندگیتون برسین. ولی تو دوره پیشی یه جورایی شما همواره دارین به سختی‌ها و موضوع و پیپر و همه این کارهایی که داره در حال اتفاقه دائم بهش فکر میکنین، یه ذره درگیری ذهنی داره. ریسرچ هم یه ذره خیلی بسته به استاد داره که چجوریه. بعضی استادا خیلی کمک میکنن، یعنی مثلا دائم باهات میشینن، موضوع رو خودشون تعیین میکنن، مثلا هر چند وقت یه بار باهات میشینن ببینن پروگرس مثلا پروژه چجوری بوده، خیلی کمک میکنن. یعنی مثلا استاد خود من اینجوری بود، خیلی دوست داشت که مثلا کانفرانس بری و اینا، پولش هم میداد و اینا. بعضی استادا بعد چیزن مثلا خیلی پول نمیدن، ولی بعضی استادا مثلا خیلی حمایت میکنن. کنفرانس های خوبی که داره اینه که میری با مثلا هم دانشجوهای دیگه آشنا میشی، هم ممکنه یه لینک هایی با آدمایی که از اینداستری میان، از شرکت ها و اینا میان آشناشی و اینا. یه راهیه برای این که بعدن کار از تو شاید پیدا کنی. مثلا اگه استادتون این مدلیه که کنفرانس اینا میذاره برین، این کنفرانس ها رو، حالا من اون موقع که دانشگاه بودم خیلی مثلا چیز نمی‌کردم، هم می‌خواستم نرم و اینا، حوصله نداشتم، ولی الان که مثلا کار میکنم و اینا میبینم مثلا اون جاهایی که خوب اکتیو باشین، مثلا وقتی دانشجویین انتظار کسی ازتون خیلی زیاد نیست. وقتی از طریق شرکت برین یه ذره مثلا مسئولیت روتون بیشتره. وقتی تا زمانی که دانشجویین خیلی خوبه که مثلا اینا رو به عنوان یه تمرین برای خودتون در نظر بگیرین. هم تو ارائه دادنه، اگه مثلا دارین یه پیپری چیزی پرزنت میکنین، هم توی ارتباط با آدما. اصولا هم حالا میگم کانفرانس ها اینا ممکن از همه جای دنیا توش بیان و اینا، محیط خوبیه برای آشنا شدن با آدما و لینک کاری و اینا زدن و اینا. چون حالا بعد مرحله این درستون که تموم شد که دنبال کار میگردین، خودتون میفهمین که خیلی نتورکینگ و اینا بهش میگن نتورکینگ، یه ذره
اینکه چجوری با آدمای مثلا توی این دوره همی های اکادمیک چجوری با آدم ها حرف زدن و لینک کردن، این میتونه واقعا در آینده مثلا بهتون کمک کنه و جدی بگیرین این کنفرانس ها و اینا رو. همین که اینجای کنین، یعنی مثلا یه محیطیه که آدم های مثل خودتون رو میبینین اینا، چون راستش بخواین تو جامعه اینا که چیز میکنین، زندگی میکنین، اینا درصد مثلا کسایی که مدرک دانشگاه دارن خیلی پایینه و حالا ماکسیموم مدرکی هم که دارن معمولا همون لیسانسه و این کنفرانس ها و این جور جاها خیلی جای خوبیه برای اینکه آدمای هم با همون لول درسی و آدمای توی آکادمیا و یا مثلا توی محیطای خیلی چه میدونم شرکت‌های خاص و اینا رو دیدن، این چانس رو بهتون میده که با اونا ارتباط برقرار کنین و یه جورایی مثلا انظر ذهنی چیز جالبیه. مثلا آدمایی که باهوشن و چه میدونم، حالا نه اینکه آدمای دیگه باهوش نباشن، ولی یه محیط خوبیه برای اینکه مثلا راجع به ریسرچاتون حرف بزنین، چون معمولا وقتی شما روی پی اچ دی ریسرچ انجام میدین، شما در واقع دارین روی موضوع خاص، روی یه قسمت خاصش تحقیق میکنین و خیلی آدم نیستن که مثلا اون موضوع مثلا بتونین راجبش باهاش حرف بزنین یا علاقه ای اصلا داشته باشن، ولی اینجور جا معمولا میتونین آدمایی پیدا کنین که مثلا راجبش حرف بزنین باهاشون یا مثلا گاهی وقتا حتی کمکتون کنن روی گیرایی که دارین و اینا. محیطای خوبیه برای این تمرینا. یه جورایی هم در واقع تمرین میشه برای بعد موقع کارتون که با آدم حرف زدنتون راحت تر باشه و این مدل ها. آره دیگه. بعد دیگه چی؟ بعد آره دیگه این میشه پی اچ دی. حالا پستاک یه ذره فرق میکنه. پستاک یه چیزی بین کار و ریسرچه. در واقع یه چیزی، من خودم پستاک رو خیلی توصیه نمی کنم اگه نمیخواین برین تو آکادمیا، چون که فکر میکنم حتی آردی با پی اچ دی یه ذره اوور کوالیفای میشین اینجا، برای مثلا اگه هدفتون اینه که فقط برین مثلا تو شرکتی کار کنین و اینا. پستاک رو معمولا وقتی میرن که مثلا میخوان وارد دانشگاه بشن و میخوان درس بدن و اینا، ولی حالا خلاصه پستاک هم این مدلیه که در واقع میتونه مثل یه عالمه پی اچ دی کوچیک باشه، معمولا خیلی طولانی بازم اینم بستگی داره به اینکه با چه عنوانی پستاک بگیرنتون. گاهی وقتا از پستاک‌ها انتظار دارن که مثلا یه موضوعی رو هندل کنه یا حتی اصلا پروپوزال بنویسه و فاند بگیره و اینا. گاهی وقتا هم نه، مثلا موضوع اینا دارن میخوان که مثلا پستاک مثلا چند تا پی اچ دی و گریجویت استودنت رو مثلا هندل کنه و مثلا باشون کار کنه و اینا. از نظر حقوقی شاید یه کمی بهتر از خود پی اچ دی باشه حقوقی که بهش میدن، قطعا خیلی کمتر از توی اینداستریه، ولی حالا فرقی که داره اینه که بالاخره اون استرس ها و اون چیزای اینداستری رو نداره. اصولا کار تو آکادمیا، حالا بازم اینم نمیشه 100% گفت، ولی به طور کلی استرسش کمتر از کار توی خود شرکت های عادیه، چون که اصولا مثلا تابستوناشون یه ذره ملایم تره. استادا اکثرا تابستونا که درسینا نمیدن، ولی مثلا پولی که میگیرن در واقع برای 9 ماهه و حالا گاهی وقتا اگه فاند داشته باشن به خودشون اون 3 ماه حقوق میدن، ولی مثلا چه میدونم اگه $100,000 به استاده بدن برای 9 ماهش میدن. در واقع میتونه اون 3 ماه بعدو مثلا کار دیگه ای کنه اگه خواست، یا مثلا از فاندای خودش به خودش حقوق بده. و کلا یه ذره مثلا میتونین، حالا اینجا بهش میگم ورک لایف بالانس، یه ذره میتونه اون رو داشته باشه و اینا، که حالا برای پستاکم فکر میکنم یه ذره همین. حالا دانشگاه پی اچ دی اینجوری نیست، چون که بالاخره یه تایملاینی داره، مثلا تو 3 سال 4 سال بعد یه موضوعی رو به یه جایی برسونه، پیپر بنویسه اینا و دفاع کنه ازش. ولی آره دیگه چی دیگه نمیدونم. سوال دیگه ای اگه داشتین که فکر کنین جواب ندادم
توی این کامنت ها این زیر بنویسین و اگه نمیدونم حالا راجع به خود همین تفاوت‌های درس خوندن توی آمریکا و ایران یا اینکه اصلا خارج از این مثلا راجع به زندگی توی آمریکا توی شهرهای مختلف اینا اگه سوالی چیزی دارین میتونین زیر این ویدیو برام بنویسین. اگه هم ویدیومو دوست دارین لطفاً لایک کنین و سابسکرایب کنین. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خدا حافظ.